بسم الله الرحمن الرحیم. به ادامه درس ما از قسمت سلیوری گلند ساله استرکچر خود سلیوری گلند سمی خوانیم که کدام حجرات و یا کدام دکتل سیستم در این قسمت موجود می باشه که باعث ترشح میشه. در اینجا گفته میگه comprised of a series of secretory endpiece or acini connected to the oral cavity by a system of the duct. قسمت آخر از ایره یا distal end از ایره که میگه ایره acini یا endpiece تشکیل میده. اینی قسمت ها را که شما میبینین اینی را به نام endpiece یا سیریس یا acini یاد میکنه که این میجه حجرات سیریس می باشه یا میوکس می باشه که سیریس که هستک حالا کلش میخوانیم که حجرات سیریس به کدام شکل می باشه و حجرات میوکس به کدام شکل می باشه و یا سیریس و میوکس. اکثر اوقات تو حجرات شما دارین که هم سیریس است و هم میوکس است. مثلا ای سیریس است این میوکس است و یا هر میکس است که اینجا سیریس قرار داره و در این قسمت چی قرار داره؟ میوکس قرار داره. حالا هر حجره را جدا جدا میخوانیم که مایوپیتیلیال سلز چی کار انجام میده و چی را اجرا میکنه. The قسمت secretory endpiece or acini که میگن consist of a secretory cells which are arranged in a roughly spherical configuration around the central lumen or oral cavity. همین خود سیریس سلز میگه یا به شکل بسیار غیر منظم سفریکل دایروی یا تشکیل شده یا یک جای شده که یا configuration around the central lumen or oral cavity که یا میگه در مرکز سنترال لومین قرار داره، یعنی به شکل غیر منظم، به شکل حلقوی یا دایروی یا ارنج شده منظم شده که در قسمت داخل از این سنترال لومین یعنی فاصله یا خالیگاه یا یک کویتی می باشه. show a great diversity in size, shape and cell number که میگه امی تغییرات زیاد را در نظر به سایز نشان میده، نظر به شکل نشان میده و نظر به تعداد حجرات. نظر به سایز میوکس سلز است یا چی سلز است؟ سیریس سلز است. کدام حجره که بود از اونجا امو شکل خود حجراتش چی میکنه؟ فرق میکنه که ما دو نوع حجرات داریم در اینجا. two types of cells. یکی ما internal cells گفتیم، یکی external cells گفتیم. internal cells که است ایاره به حجرات چیت میکنه؟ سیریس cells. و external cells که است باز به نام مایوپیتیلیال cells یاد میشه. حجرات که در خود سیستم غدوات لعابی است ایاره به نام به دو نوع حجره داره. یکی حجرات است که در داخل خود لیومن یا در داخل خود لوبیول و یا در داخل خود دکتال سیستم قرار داره که یا سیریس سلز که یا باعث ترشح میشه، ترشح سلایوا میشه. و دومش اکسترنال سلز است که و یا اینمی حجرات فشار میده تا امی سلایوا را از اینجا سیکریت کنه و یا هم ترشح کنه. اولش که سیریس سلز است که اکثر اوقات کدام غده پاروتید and submandibular glands قرار داره. سیریس سلز are also present in the million formation at the bland end of the mucus secreted tubule submandibular sublingual glands. یا میگه سیریس سلز که است در قسمت دیستال اند یا در بلند اند یا در قسمت اخیر ازی. مثلا اینی را اگه شما یک غده فکر کنین حجراتی که سیریس است یا میوکس است یا که تشکیل میشه در قسمت آخر تشکیل میشه و یک چی را میسازه، یک توب شکل توب مانند را میسازه که از این قسمت عالی یا حجرات چی میکنه؟ ترشح میکنه یا غدوات ترشح میکنه. و یا سفریکل ان شیپ است یعنی رفلی پیرامیدال است که قسمت قاعده ازی بزرگتر است و قسمت بالای ازی که است به کدام شکل قرار داره یا ذروه به کدام شکل قرار داره. میبینین این قسمت پایینش که میبینین براد است، کلان است و قسمت بالا که رفته خرد شده که اینمی سیزولی واری را تشکیل میده. Secretion of serous cells as proteinaceous است که usually enzymatic antimicrobial calcium binding می باشه. درست است؟ یعنی چیزی را که یا ترشح میکنه انزیم انتی میکروبیل خاصیت می داشته باشه و چیزی می داشته باشه که باعث جذب چی شوه؟ با کلسیم بایند شوه که پروتین هم می داشته باشه در خود. دوم سیریس سلز که از پاروتید سبمندیبولار. خب یا مونمو سلاید است. Secretory endpiece consisting of serous cells are typically spherical
به شکل چی می باشه؟ سفریکل می باشه. consisting of 8 to 12 cells که تا از 8 تا 12 حجره می داشته باشه در قسمت داخلش. این که شما در اینجا می بینین اینی به اینی شکل یک شیپ می داشته باشه که در اینجا سکریتری گرانیولز است، انترسلر کنالیکولای است و یا هم گولجی کامپلکس است، میتوکندریا است، نیوکلیس است، لایزوزوم است. و رف در قسمت آخرش چی می باشه؟ رف اندوپلازمیک رتیکولم می باشه در قسمت. و این قسمت ها رو هم در قسمت آخر میتوکندریا در هر قسمتش تیت شده. پیرامیدال شیپ یعنی اینی میره سفریکل شیپ میگه یا چی میگه؟ پیرامیدال شیپ. پیرامید چی مانا؟ پیرامید یا هرمی شکل. هرم اگه شما دیده باشین بالا خورترک می باشه، وقتی که به طرف آیسته است به طرف پایان میایه سایز ازی کلان شده میگیره. در اینجا هم گفته with broad base adjacent to the connective tissue stroma and apex situated toward the central lumen. قسمت خود قاعده که هستک براد است، کلان استک که خودش با کنکتیو تیشو سپتا یا کنکتیو تیشو استروما وصل شده که این قسمت یعنی کنکتیو تیشوی است که ایار از یکی دیگه چی کرده؟ جدا کرده. اینی سفیده که میبینین این کنکتیو تیشو است که قسمت قاعدش با کنکتیو تیشو در تماس میباشه. انپکس سچویتد توارد سنترال لومین. اینی رو به نام لومین یاد میکنه. قسمت وسط میبینین این رو به نام سنترال لومین میگه، این رو لومین میگه. اینی قسمت ایرن نیوکلس میگه. نیوکلس در قسمت قاعده قرار داره و در قسمت وسط از چی داره؟ لومن قرار داره. لومن یعنی قسمت اپکس ازی یا قسمت ذروه ازی که هست به طرف لومن یا به طرف خود خالیگاه داخل اینمی سیستم غدوات لابی می باشه. نیوکلیس باز گفته که spherical in shape است situated at the basal third of the cell, sometimes binucleated. اکثر اوقات میگه یا single nucleated می باشه و بعضی اوقات میتونه که binucleated یعنی دو نیوکلیس داشته باشه. و خود اینمی نیوکلیس از که هست در قسمت بیزل ترد قرار داره، یعنی در قسمت نزدیک به قاعده قرار داره. میبینین نیوکلیس میبینین که در قسمت قاعده قرار داره، اما گرانیول سکریتری گرانیولز که هست در قسمت بالا قرار می داشته باشه. The lumen of serous end piece has some small extension in form of the intercellular canaliculi found between the adjacent serous cells. یا میگه در قسمت خود آخر خود یا در قسمت سرفیس به طرف سرفیس که یا قرار داره intercellular canaliculi واقع می باشه که اینی found between the adjacent serous cells. یعنی intercellular canaliculi اینی را میگه. اینی قسمت یک کانال های بسیار کوچک قرار داره که اینی میره میگه چی میگه که بین دو حجره قرار داره. در اینجا حالا دیگه چی را بر شما میگه؟ Plasma membrane exhibit several specialization. The surface of the seromucous cells lining both central lumen and canaliculi pass adjacent delicate microvilli. مایکروویلایس یا چی میگه؟ میگه وقتی که حجرات در بین خود قرار داره یا به طرف سرفیس لیومن خود قرار داره یا اینمی حجرات کوچک اینمی سمال فینگر شیپ پروجکشن میبینین، اینی رو به نام چی یاد میکنه؟ که مایکروویلای یاد میکنه. خود اینمی قسمت را که شما میبینین این انترسلر کنالیکولای که یک خالیگاه بسیار کوچکی قرار داره و به اینمی دو طرف از این مایکروویلای بسیار کوچک در بین از یا قرار داره، در بین همی حجرات که در این قسمت قرار داره، در بین دو حجره. اینجا گفته بود که بین یک حجره یا یک سیریس سلز و بین دوم سیریس سلز یک خالیگاه بسیار کوچک است که در دیستال ان یعنی داخل از این مایکروویلای های بسیار کوچک یعنی پروجکشن مثل سیلیا های بسیار کوچک در اون قسمت قرار داره. Space between the basement membrane and basal plasma membrane may be increased by the complex folding که 0.5 مایکرون 0.5 مایکرون می باشه of the basal plasma membrane. سعی کنین the basal membrane اینمی قسمت basal membrane و از پلازما در این قسمت پلازما ممبرین که هست یا از یکی دیگه توسط اینی فولدینگ میگه یا را به نام inner فولدینگ یاد میکنه یا فولد ها یا چی هست قاط ها یا فولد ها بسیار کوچک در این قسمت می باشه. دیگه میوکس که هست دوم پریدومیننت یعنی بسیار سلس مشخص یا
secretory cell type of the sublingual gland and most of the minor salivary gland می باشه. Also occur in submandibular gland قرار داره. Secretion consists of large amount of mucin که در سکریشن از این مقدار میوسین چی می باشه؟ زیاد می باشه که باعث لوبریکیشن میشه. effective barrier یک مانع مؤثر می باشه. aggregation of the microorganism که با خودش باعث تجمع مایکروارگانیسم هم می شود. حالا حجراتی که در این قسمت قرار داره the secretory component of the mucous cell acini consists of a round or tubular configuration که اینمی حجرات از این که هست که acini cells به شکل راوند می باشه و یا به شکل توبیول. این را به نام توب یاد میکنه، این را به شکل راوند یاد میکنه که لارج لومین از این حال از حجرات چی کرده خود حجرات سیریس کرده کلانتر است. لومین یعنی حجرات چی که است تالکولومینار است و یا که است درازتر است نسبت به او و فاصله خود لومین یا فاصله که بین حجرات قرار دارد نسبت به larger than the series cells می باشه. یا pyramidal in shape as broad luminal surface که قسمت لومین از این broad است، قسمت قاعده بالای از این که است خورد. دوم mucus droplet are larger and more irregular in shape. میوکس دراپلت یعنی اونم قطرات میوکس یعنی سلایوایی که افراز میشه از اینمی حجرات کلانتر می باشه که الکترون لوسن دراپلت که اونمو در قسمت رنگ کردن هم در اونجا باز برتان میگه که H یعنی ای رنگ وقتی که یا ستیننگ میشه میگیره. more prominent گلجی کمپلکس از این more prominent است که یا بسیار برجسته است معلوم میشه. also contain cytoskeletal components rough endoplasmic reticulum mitochondria lysosome peroxisome but less prominent. این چیزا صرف گلجی کمپلکس از این more prominent است و دیگه خود چیزایی که در داخل هسته قرار داره لس کم پرومیننت یا مشخص است یا برجسته نیستند. Like cells mucous cells also joined by intercellular junction. اینی بین حجراتی که یا جنکشن داره intercellular جنکشن است، اما قسمت قاعده یا قسمت بیزش باز دیسموزومال جنکشن می باشه. like intercellular canaliculi. حالا ای بین دو حجره، یک حجره میوکس با حجره دیگه میوکس که قرار داره یا intercellular canaliculi یا اون مجرای یک خالیگاه بسیار کوچک در دو قسمت نمی داشته باشه. 2 میلیون of گنزای است که ایده چی میگه؟ میگه اکثر اوقات mucous cells acini may be capped by the blind end or by crescent several series cells. اکثر اوقات یارا crescent یعنی هلال مانند. بعض اوقات میگه اینمی خود mucous cells در بین سیریس سلز به شکل هلال مانند می باشه و بند میمانه که اینمی را به نام 2 میلیون سیاد میکنه. Their secretion reach the lumen of the end piece through the intercellular canaliculi between mucous cells at the end of the tubule. اینمی سکریشن از طریق خود به قسمت لیومن یا به قسمت داخل خود قسمت لومن یا داخل سکریتری سیستم از طریق intercellular canaliculi یا between the mucous cells at the end of the tubule که از طریق intercellular canaliculi به end of the tubule میرسه یا قسمت آخر تیبول که بعد از او بعد داخل دهن سکریت میشه از او طریق میرسه. مایو اپیتیلیال سلز از ما گفتم که یا به نام باسکت سلز زیاد میکنه. مایو اپیتیلیال سلز که است یا به نام اکتین فیلامنت می داشته باشه. اکتین فیلامنت یا را این خاصیت میده که یا باعث فشار بیاره بالای حجرات که ترشحات خود داشته باشه. دوم خوبی از یا است که وقتی که ترشحات از خود حجرات میشه پس به خود حجرات برگشت نمیکنه. باعث از این میشه که یار از اونمو قسمت بیرون کنه. و مایو اپیتیلیال سلز اکثر اوقات میگه شما تو فکر کنین که می توپ یک توپ خورترکه که در دست میگیرین اینمی رقم یا حجرات کور کرده یا پوشانیده و این مایو اپیتیلیال سلز صرف در اسنای قرار داره و در انترکلیتد دکت قرار داره. در دیگه قسمت سیستم غدوات لابی قرار نداره. صرف در جایی که قرار داره در قسمت اسنای یا اند پیس در این قسمت ها قرار داره و صرف در قسمت انترکلیتد دکت قرار می داشته باشه. The contractile cells located around the terminus
terminal secretory units and the first portion of the ductal system یا first portion of the ductal یعنی اولین جایی که از او قسمت ductal system یعنی مجرایش باز میشه او را به نام intercalated duct یاد میکنه که خود intercalated اینی حجرات internal و external اینی حجرات داخلیش است اینی خود سیستم کانال است که از او قسمت تراشقات به داخل دهن میره پس یاد اینی قسمت ها قرار دارن و صرف در اینی قسمت در intercalated duct از این قسمت که بالا میره striated duct میشه و insecretory duct میشه دو قسمت قرار نمی داشته باشه located between the basal lamina and secretory or ductal cells and are joined by desmosome یا در کدام قسمت قرار داره یا ما گفتیم که خود از یا توسط یک بزلمینه یا یک غشای نازک پوشانیده شده پس این چیزی که قرار داره بین اون موغجا و بین حجرات است که این طرفش حجره است و او طرفش چی است بزلمینه است در اینمی قسمت مثلا اینی لاینینگ بسیار کوچکی را که شما میبینین اینمی حجرات که است بین اینمی لاینینگ و اینمی حجره قرار داره similar to smooth muscles cells but are derived from the epithelium مثل حجرات یعنی مشابه به عضلات سموتس اما یا میگه از چی دیرایو شده از چی منشأ گرفته از اپیتیلیم منشأ گرفته they are stellate or spider like stellate به شکل عظیمی stellate به این خاطر میگه که یا میگه اینمی پروسس بسیار دراز داره این پروسس اینمی خاطر به نام سپایدر یا شکل جولاگک واره می باشه که بسیار اینمی این پیس حجره را بسیار فشار میده و باعث از این میشه که قسمت خود داشته باشه with a flattened nucleus surrounded by a small amount of the perinuclear cytoplasm nucleus از به شکل flattened است یا چپات است که توسط سایتوپلازم چی شده احاطه شده and long branching process that embrace the secretory duct system امی برانچینگ ازی یا اینمی شاخهای ازی بسیار دراز می باشه و اینمی باعث ازی میشه که secretory duct cells یا فشار بده و باعث ازی شود که ترشحات خارج شود فانکشن ازی که است یا خود وظیفه ازی که است expulsion of saliva from secretory endpiece to the ductal system از خود سکرتوری انپیس یا از اسنای یعنی ترشح خود خارج کردن خود لعاب دهن از حجرات به خود از یا از اسنای یا از حجرات به سیستم دکتل است یعنی سیستم دکتل به لیومین است به قسمت اینمی کنالیکولای یا اینمی مجرا هست که بعد از او باید چی شود اخراج شود Contraction of the myoepithelial cells of intercalated ducts may shorten or widen the duct. اینمی contraction ازی یا منقبض شدن epithelial cells که هستند myoepithelial cells باعث خرد شدن shorten or widen باعث خرد شدن و کلان شدن خود سیستم intercalated duct میشه که باعث از این میشه که وقت فشارش میده این خاصیت برش میده که کدام چیزی که در قسمت قرار داره او را پس خارج بسازه یعنی فشار بیاره که سلایوا با پیش بره help in maintaining their patency و خودت پس کوشش دی میکنه که خود اونمو پتنسی خود یا اونمو حالت خود پس چی کنه حفظ کنه maintaining cell polarity and structure integrity of the secretory endpiece maintaining the polarity پس حجره را میمانه که پس چارج شوه یا پس حجره را میمانه به کدام اندازه ترشحاتی که داشته باشه پس او را چی بسازه پر بسازه و به بار دیگه او را آماده میسازه structural integrity یعنی اونمو integrity یا مقاومیت استراکچر یا ساختمانی از او را هم حفظ میکنه از کدام secretory endpiece secretory endpiece به نام چیت میشه اسنای یا خودش میگه بعضی اوقات باعث از این پروتین های را یا افراز میکنه که تیومر سپرسیس اکتیویتی داشته می باشه یعنی حجراتی که باعث به وجود آمدن تیومر میشه او را چی میکنه سپرس میکنه یا از فعالیت میمانه such as proteinase inhibitor مثال tissue inhibitor or metalloproteinases like and angiogenesis factor and that cells may act as an effective invasive barrier against epithelial neoplasm و همچنان اینمی حجرات که هستند در این قسمت قرار داره باعث از این میشه که نیوپلازم barrier against invasive barrier یعنی یک حالت دفاعی داره against epithelial neoplasm
نیوپلازم چی را میگه؟ اپیتیلیال نیوپلازم یعنی نمیمانه که نیوپلازم به شکل غیر نرمال در اونمو ساحه چی کنه؟ رشد کنه و مبدل به یک پتولوژیک شود یا خاصیت پتولوژی شود. پس او حالت هم جلوگیری میکنه. اپیتیلیوم که در قسمت یا را کور کرده یا پوشانیده. دکتال سیستم از یک است که سه نوع دکتال سیستم است: انترکلیتد، ستریتد و ترمینال اند. که از اینمی سه یونیت وقتی که چی میشه از خود سیریس سلز یا میوکس سلز سلایوا افراز میشه، به اینمی انترکلیتد سیستم میه، استریتد سیستم میه و ترمینال میه. که او روز ما براتون گفتم که یا به کدام شکل می باشه. Terminal secretory opens into the small duct called the intercalated duct. Thus, these ducts join to the larger striated duct which finally empty into the larger excretory duct or terminal end ducts. اول که میگه وقتی که خود اینی را به نام اسنه یاد میکنه. اینی را وقتی که از این قسمت میگه حجرات خود ترشحات یا سلایوا بیرون میشه، اول به کجا میه؟ intercalated duct into a small duct که اینمی یک غده بسیار کوچک می باشه یا یک مجرای بسیار کوچک می باشه که بعد از اینمی به کجا میه؟ به لارجر دکت، به قسمت سیستم دکتال سیستم کلانتر میه که ستریتد است. آخری به کجا میه؟ اکسکریتور دکت که نسبت به همش ساحه ازی چی است؟ که لومین ازی لارجر است. ساحه ازی چی می باشه؟ سعی کنین خورترک باز کلان میشه، داخل که میره، داخل که میه میبینین به حد کلان میشه که بعد از این مین اکسکریتور دکت است، یعنی آخری قسمت است یا آخری جای است که بعد از این خود سلایوا به داخل دهان چی میشه؟ افراز میشه. که در این قسمت میبینین اینی رو میبینین که نالیکولای بیتوین the cells، یعنی که نالیکولای کانال های بسیار کوچک بین حجرات خود سیرس می باشه. اما اگر از شما سوال میشه، مثلا سوال برتان میایه که canaliculi are present between which cells of the salivary glands، یا صرف بین سیرس سلز قرار داره، not between the mucous cells. دوم کستک main excretory duct کستک open into the oral cavity. Excretory duct are mostly located in the interlobular connective tissue. در قسمت یا میگه در interlobular connective tissue قرار داره یا خود از یا اکثر اوقات اگر minor salivary gland باشه در تحت مخاط قرار داشته می باشه. یعنی سلسله از اینجا شروع میشه که intercellular canaliculi می باشه or expansion of the lumen of end piece between the adjacent secretory cells that serves to increase the luminal surface area available for secretion. همین canaliculi یا اونمو مایکروویلای که در قسمت قرار داره یا سرفیس ایریا را زیاد میکنه و یا باعث از این میشه که سیکریشن و پس ابزوربشن را زیاد کنه. وقتی که از این قسمت ترشحات خالی میشه، باز به intercalated duct میه. Vary in length and connect the secretory end piece with the striated که یا اینمی قسمت سیکریشن یا کنکشن از بین intercalated و striated. از این قسمت که سلایوا بیرون میشه به این قسمت میرسه به شکل striated که are the main interlobular ductal component. interlobular یعنی در بین دو لوب که قرار داره. ما گفتیم که یا به برانچز تقسیم میشه و اینمی وقت که از اینجا میره به مین اکسکریتور دکت میره. هدف فی از روز در عکسم براتون نشان دادم که اول سلایوا ترشح میشه، باز کم پیش میره، اینمی فشار باعث از این میشه که آیسته آیسته بیرون خارج شد. حالا اولین چیزی که شما میخوانین به نام intercalated duct یاد میشه. Small duct into which secretory end piece empties. secretory end piece یا اسنای empties یعنی خالی میره. وقتی که مایو اپیتیلیال سلز که هسته فشار بالاش میایه، سلایوا را به duct خالی سازه یا سمیده. Lined by a single axis. ما گفتیم که خود مایو اپیتیلیال سلز یا مایو اپیتیلیال بادی که قرار داره. intercalated duct ما گفتیم که در این قسمت که هست، در قسمت intercalated duct که وقتی که سلایوا از خود اسنه سلز بیرون میشه، اولین جای یا اولین کانال که یا اولین دکتال سیستم که در قسمت قرار میگیره در intercalated duct است. Lined by a single layer of locubaidal cells and myoepithelial cells.
Overall diameter is less than the secretory end piece but their lumen is larger than the secretory end piece. Diameter یا قطر از یک است یا نسبت به اسنای سلز کم است، اما لومن از یا فاصله یا اینمی سنترال کاویتی از یک است نسبت به سکرتری یا اسنای بزرگتر است. یا را چی میگن؟ میگه ای حجرات است که لوکوبایدال سلز است. خود حجرات است در قسمت چی قرار داره؟ در قسمت انترکلیتد دک قرار داره که یا در بین حجرات انترسلولر جنکشن داره، اما بین مایو اپیتیلیال سلز که است دسموسومال جنکشن داره. اینی حجرات است که به شکل مایو اپیتیلیال قرار داره، یا ببخشید اینمی حجرات مایو اپیتیلیال است، اما در اینجا باز یا چه شکل سپایدر را نمی داشته باشه. درست در اینجا شکلش چی میکنه؟ تغییر میکنه. که در قسمت که سنترلی پلیس نیوکلس داره، لیتل سایتوپلازم داره، رف اندوپلازمیک ریتیکولم با گلجه اپاراتس داره، فیو سکریتری گرانیولز همچنان قرار داره. in the apical cytoplasm especially cells located near the end piece. حجرات از اکثر اوقات در near end piece می قرار داره. A few microvilli projected into the lumen joined to the adjacent cells by the apical junction complex and scattered desmosome and gap junction and have folded process that and have folded process that interdigited with smaller process of the adjacent cells. در اینجا گفتیم که به کدام شکل یا قرار داره، حالا کلش در عکس میبینید شما. این حجرات که هست لوکوبایدال سلز است. گفت که گلجی بادی سایتوپلازم گرانیولز داره، اما اینی رو به نام مایکروویلای یاد میکنه. مایکروویلای از یا به کدام قسمت قرار داره؟ در قسمت خود سنتر طرف. اینی رو به نام لومن میگه یا سنترال کاویتی میگه، که طرف از این میگه خود حجرات به شکل مایکروویلای بسیار کوچک قرار داره. حالا سوال در اینجاست که وظیفه مایکروویلای چی است؟ این شما فکر کنین، په داخل درس پرسان میکنم. و خود حجرات که هست با یکی دیگه به شکل انتر سلولر جنکشن داره و گفتیم که یک حجره با دیگه حجره در بینش بسیار یک فاصله کوچک یا کنالیکولای داره و توسط و در اینجا که گفتیم به خود اطراف از او که هست که انتر مایو اپیتیلیال سلز که هست دسموزومال جنکشن داره و بین حجرات که هست انترسلولر جنکشن داره. خود اینمی لانگ انترکلیتد دک در پاروتید گلندز که هستک، یعنی انترکلیتد دک که هستک لانگ است، یعنی درازتر است، اما در سب مندیبولر گلند که هستک انترکلیتد دک که هستک شارتر است. پورلی دیولپ ان سبلنگوال، در خدوات سبلنگوال اینمی انترکلیتد دک بسیار کم رشد کرده. فانکشن از این که هستک چنل فور سلایوا فلو، یعنی یک چینل یا یک مجرای است که از این طرف سلایوا باید پیش بره. contribute to the salivary circulation، یعنی همچنان در salivary circulation lysosomal lactoferrin یا اضافه میکنه. reservoir of undifferentiated cells that may undergo proliferation and differentiate to replace damaged or dying cells in the end piece and striated ducts. اکثر اوقات میگه undergo، اینمی حجرات که دی قسمت که هست که undifferentiated cells هم داره که undergo proliferation که باعث تکثر میشه و differentiate to replace، و اینمی حجرات که در قسمت undifferentiated cells قرار داره باعث از این میشه که کدام حجرات که یا اسنای یا دیگه چیزایی که از بین میره یا استریت دکت که از بین میره دوباره واره چی میکنه؟ ریپلیس میکنه و دوباره واره میسازه و نمیمونه که اینمی سکریشن در خودوات چی شود؟ کم شود. استریت دکت میگه larger duct in which the intercalated duct empty. حالی لارجر دکت سیستم است، یک کانال کلانتر است که خود سلایوا از انترکلیتد دکت اینجا چی میشه؟ تخلیه میشه. اینمی یک چینل واره است. از اسنای آمد سلایوا در اینجا ترشح شد، از اینجا میره در انترکلیت در استریتد دکت ترشح میشه یا تخلیه میشه، ببخشین، از اونجا تخلیه میشه به terminal ends یا secretory ends، از اونجا باز به داخل دهن میره. main ductal component in intralobular portion of the gland lined by the tall columnar cells. که در این قسمت میگه سعی کنین در اینجا باز چی گفته
در اینجا گفته لیوکو خود انترکلیتد دک ما خواندیم که حجرات از او که هست به کدام شکل قرار داره، به شکل لیوکوبیدال سلز بود. اما اینجا تالکولومینار سلز است که بین حجرات کدام جنکشن قرار داره؟ انترسلولر جنکشن. اما دوم که است در اینجا چی گفته؟ central place spherical nucleus از این در قسمت وسط قرار داره. دیگه basal striation perpendicular basal striations که هست perpendicular to the base of the cells mitochondria are lying in the cytoplasmic partition produced by the enfolding of the basal plasma membrane. دیگه چی گفته؟ رف endoplasmic reticulum داره، گولجی apparatus داره، دیگه اعضای دیگه گرانیولز داره. در اینجا چی گفته برتان؟ اونمو رو در اینجا خلاصه کرده. یک یا هم مایکروویلای در قسمت لومین قرار داره، یعنی به طرف لومین یا چی قرار داره؟ مایکروویلای است. اما در قسمت آخر یا انفولدینگ می داشته باشه. اما حجرات دیگه که بود انترکلیتد دک که بود و نداشت بزل فولدینگ. دوم چیگه؟ شارت ستابی مایکروویلای at the luminal surface. شارت ستابی شاخکدار مایکروویلای به طرف چی قرار داره؟ لومینال سرفیس، یعنی به طرف لومین یا به طرف کویتی که در داخل قرار داره. joined to adjacent cells by the junctional complex tight junction but lack gap junction. یا جنکشن که بین دو حجره قرار داره تایت جنکشن است. اما در حجرات دیگه که استریتد که بود اونجا گپ جنکشن هم بود، تایت جنکشن هم بود و گپ جنکشن هم بود، به خاطر که در بین از او یک مایکروویلای بود که نالیکولای بود، یعنی یک مجرای بسیار کوچک بود. اما در اینجا او چیز قرار نداره و حجرات با یکی دیگه چی است؟ بسیار به شکل تایت یا محکم به یکی دیگه جاینت شده یا یک جای شده. در بینش but lack gap junctions که lack gap junction در بین حجرات خود استریتد قرار نداره. یا چی میکنه؟ modified salivary secretion change from isotonic to hypotonic. دیگه چی میکنه؟ سودیم reabsorption plus calcium excretion. سودیم دوباره جذب میکنه و کلسیم خارج میسازه. در این قسمت حجرات شما دیدین اینی حجرات به یکی دیگه بسیار یک تایت جنکشن داره، یعنی حجرات با یکی دیگه بسیار محکم با یکی دیگه گپ خورده. در قسمت داخل از این مایکروویلای بود و در قسمت بزل از این بزل فولدینگ بود که در این بزل فولدینگ به شکل خطدار، به شکل رده رده انفولدینگ می باشه که 0.5 مایکرون گفتیم قرار داره اکثر اوقات. و در اینجا چی هست؟ یک مایتوکاندریا قرار داره در این قسمت های از این می خاطر شکل خطدار می داشته باشه. این می خاطر ایره به نام ستریتد دکت زیاد میکنه. نیوکلس از این که هست در قسمت وسط قرار داره، در این قسمت گرانیولز قرار داره، رف اندوپلازمیک رتیکولم و دیگه قسمت هاش هم در همه چیز تیتس. اما مایتوکاندریا که هست کلش در قسمت اینمی بزلش زیاد یک جای شده یا زیاد جای گرفته در بین فولدینگ از یا. دوم ترمینال اکسکریتوری دکت است. آخری قسمت به نام ترمینال اکسکریتوری دکت میگه as the striated duct leave the individual glandular loop and enter the interlobular connection tissue they join to excreted duct. وقتی که از گلندولر لوبول سیستم خارج میشه به انترلوبولر کنکتیو تیشو که در اون قسمت یعنی بعد از او اینمی انساجی که هست که اینمی سلایوایی که هست که از ترمینال اکسکریتوری دکت به داخل چی می باشه؟ به داخل دهن می باشه. large and then striated duct. اینمی فاصله یا اینمی جایی که یا قرار داره نسبت به striated duct کلانتر است. main excretory duct leading from the gland to the oral cavity and from by the continued influence of interlobular excretory duct. اینمی main excretory duct باعث از این میشه که سلایوا یا لعاب دهن که توسط اینمی غدوات یا توسط اینمی حجرات ترشح شده بالاخره به اینجا میرسه و از اینجا به کجا میره؟ به داخل دهن ترشح میشه. خب ایره گفته که در اینی قسمت حجرات که قرار داره دو نوع حجرات قرار داره، یکی تال کولومینال سلز است، یکی بزل سلز است. از اینمی خاطر یا بزل سلز که هست به قسمت سنترال لومین نمیرسه و تال کولومینال سلز که هست به قسمت سنترال لومین میرسه. از اینمی قسمت ازیام که هست قسمت داخلش مایکروویلای داره.
دیگه چی هست؟ حجرات میبینین در اینجا سنترال نیوکلیس، در اینجا سنترال نیوکلیس، در این قسمت اینمی انفولدینگ از که هست یا اینمی بزل فولدینگ از که هست بسیار کم هست و بسیار زیاد پرومیننت یا زیاد تو برجسته نیست نسبت به striated duct. در اینجا گفتن near the striated duct they are pseudo stratified with the columnar cells admixed with small basal cells and goblet cells. در این قسمت اکثر اوقات میگه در اون قسمت حجرات که هست سودو استراتیفاید می باشه، اما وقتی که به نزدیک میرسه و یا بالا میرسه باز به سودو استراتیفاید میرسه و columnar cells که در اینجا دیگه حجرات هم قرار داره به نام گابلت سلز یاد میشه. خب میتونین گفته که گابلت سلز و کدام سلز گفته میشه؟ گابلت شکل کپ مانند می داشته باشه یا گلاس مانند می داشته باشه، از این خاطر به این گابلت سلز میگه و این میوسین زیاد می داشته باشه. As the smaller duct join to form the larger duct, number of the basal cells increase and goblet cells may also increase. وقتی که میگه smaller cells smaller duct به یک دکت بزرگتر تبدیل میشه، حجراتی که در بزلز قرار داره و هم زیاد میشه، گابلت سلز هم تعداد زیاد میشه. میگه as they approach oral cavity epithelium change to a stratified epithelium. یا چی گفته بودم که یا سودو stratified است. وقتی که به اورال کویتی یا به داخل دهن نزدیک میشه، اورال کویتی یا به stratified epithelium تبدیل میشه. فهمیده شد؟ در مرحله اول یا سودو stratified است، اما وقتی که بالا میرسه چی میکنه؟ به stratified epithelium مبدل میشه. Function از این modify the final saliva by altering the electrolyte concentration. modify یاره یک تغییر نو میاره دی با سلایوا یک چنجس نو میده و فاینل سلایوا را چی میکنه که الکترولایت کانسنتریشن از این چی میباشه؟ زیاد میباشه. الکترولایت مگنیسیم، پتاسیم، کلسیم، فسفات، اینمی چیزایش کانسنتریشن یا مقدارش زیاد میشه. سعی کنید اینجا گفتیم که یا میتونه گابلت سلز داشته باشه و یا یک سلز دیگهش به نام تفت سلز یا برش سلز می باشه که در گابلت سلز که هسته که حجرات میتونه که میوسین زیاد می داشته باشه. سعی کنید اینی حجرات که از در قسمت سودو استراتیفاید است، در قسمت یک حجره داره، در قسمت تال کولومنار سلز است و وقتی که به آخر میرسه به استراتیفاید سلز میرسه. یک حجره دیگه داره که یک مایکروویلای بسیار دراز می داشته باشه و در قسمت اندش چی می باشه؟ به نرو یا به رشته عصبی وصل می باشه. خب کنکتیو تیشو در این قسمت قرار میگیره، در بین هر لوب از این که هستک کنکتیو تیشو سپتم می باشه. هر لوب از غدوات که هستک توسط کنکتیو تیشو سپتم یا توسط کنکتیو تیشو از یکی دیگه جدا شده. کپسول demarcate gland from adjacent structure. کپسول از این یا امی سپتم کنکتیو تیشو که هستک دیمارکیت مشخص می سازه حجره را از انساج چهار طرف adjacent structure هر چیز بوده میتونه. سپتا که از divide gland into loop and lobules. سپتا اینمی کنکتیو تیشو سپتا یا همی جایی که کنکتیو تیشو بین غدوات قرار داره یا را لوب و لیوبول هر حجره را یکی دیگه چی میکنه؟ برانچ به شکل برانچ قرار داره. پس یک برانچ از دیگه برانچ چی میکنه؟ جدا میکنه و در حین هر برانچ که هست سپتا یا اینمی پرده کنکتیو تیشو قرار میگیره و دوم کار چی میکنه؟ carry nerves and blood vessels and excreted ducts و باعث از این میشه که نرف و بلد وسل به داخل حجرات یا به داخل اینمی سیستم غدوات لابی برسانه. فایبروبلاست، مایکروفایت، دندرایت، ماسلز، پلازما سلز، ادیپوس تیشو. Collagen fiber and elastic fiber along with the glycoprotein and protoglycans of the ground substance constitute extracellular matrix of the connective tissue. ECM extracellular matrix. اینمی چیزایی که هست constitute چی را می سازه؟ extracellular matrix of the یعنی matrix یا connective tissue که در جای قرار میگیره extracellular matrix از زیر اینی چیزا اینی substance میتونه بسازه. Histology of the major salivary gland که هست parotid all series fat cells may be seen. Long intercalated ducts are seen. The parotid glands که هست تمامش series cells دیده میشه. دیگه که دیده میشه fat cells میتونه دیده، intercalated ducts میتونه دیده شود.
دوم the submandibular glands که هست consist of serous and piece mucous tubules capped with serous demilons. در submandibular glands یعنی هر دو حجره دیده میشه که هم سیرس می باشه و هم میوکس می باشه که خود سیرس خود میوکس سلز در کدام قسمت تپ کپ بند شده بین کدام حجرات بین سیرس دیمیلونز یعنی حجرات که در جای قرار داره اینی سیرس دمیلان است و اینی قسمت دیگه است میوکس است که یا به شکل ستار شیپ یا را چی کرده کور کرده. دوم چی دیده میشه intercalated striated duct or less numerous than those in the parotid but structurally similar. intercalated duct and striated duct که در اینجا هست میگه less numerous زیاد بسیار کم است then those in the parotid gland نسبت به او the parotid gland نسبت به parotid gland دیگه غده کم می باشه به structure similar اما یک ساختمان می داشته باشه. sublingual gland که است mix with mucus cells mix with mucus cells more یا mix است اما mucus cells در اینجا چی میشه زیاد می باشه پس در اینجا یک intercalated duct که است shorter بسیار کوچک است و مشکل است که یا ریکگنایز یا شناسایی شود. interlobular duct or fewer in number than in parotid gland. intralobular ducts که از در اینجا کم است some duct may lack the infolding characteristic of the striated ducts. میگه بعضی خود حجرات striated duct که در سبلینگوال قرار داره اونمو خاصیت فولدینگ یا فولدینگ characteristics یا خاصیت از او یا مو خاصیت که striated duct از او شناسایی میشه او را شاید کم داشته باشه یا نداشته باشه. minor salivary gland consists of aggregates of secretory and piece and ducts organized into the lobule-like structure and submucosa are between the muscles of the tongue. در اینجا خود حجرات از که میگه consist of aggregation of از تجمع secretory ducts ایجاد شده که به شکل لوبیول در تحت مخاط و همچنان در بین عضلات چی قرار داره؟ تنگ یا زبان قرار داره. mostly mucus است occasionally demilons بسیار زیاد یا میوکس می باشه occasionally چی demilons یا سیرس می باشه ترشحاتش. Thank you for listening.